در گلستان دشت‌هایی چه فراخ، کوه‌هایی چه بلند، در گلستان چه بوی علفی می آمد. من در این آبادی پی چیزی می گشتم، پی خوابی شاید، پی نوری، ریگی، لبخندی. پشت تبریزی ها غفلت پاکی بود که صدایم میزد. پای نیزاری ماندم، باد می آمد، گوش دادم. چه کسی با من حرف میزد؟ سوسماری لغزید، راه افتادم. یونجه زاری سر راه، بعد جالیز خیار، بوته های گل رنگ و فراموشی خاک. لب آبی گیوه ها را کندم و نشستم پاها در آب. من چه سبزم امروز و چه اندازه تنم هوشیار است. نکند اندوهی سر رسد از پس کوه. چه کسی پشت درختان است؟ هیچ، میچرد گاوی در کرد. ظهر تابستان است. سایه ها می دانند که چه تابستانی است. سایه های بیلک، گوشه‌ای روشن و پاک، کودکان احساس. جای بازی اینجاست. زندگی خالی نیست. مهربانی هست، سیب هست، ایمان هست. آری، تا شقایق هست زندگی باید کرد. آری، تا شقایق هست زندگی باید کرد. در دل من چیزیست مثل یک بیشه نور، مثل خواب دم صبح و چنان بیتابم که دلم میخواهد بدوم تا ته دشت، بروم تا سر کوه. دورها آوایی است که مرا میخواند. دورها آوایی است که مرا میخواند. دورها آوایی است که مرا میخواند.